سلامم بر تو ای ماه شریف، ماه به همتا، درودم بر تو ای ماه عزیز خالق یکتا. سلام دوستان عزیز، خدا کنه که جور صحت من باشید. هر کجا که هستن عزیزا، دوباره خوش آمدین در یک بلوگ جدید از من. دوستان عزیز، ماه مبارک رمضان مبارک باشه و روزه و نمازتان قبول حق باشه. عزیزا، امروز یک بلوگ آشپزی دارم، میخوام که برای افطار یا برای شام یک غذای افغانی درست کنم. غذا چی هست که سوپ افغانی میخوایم درست کنیم امروز برای شام؟ بلوگ همراه ما باشید عزیزا، و کسایی که نوستده چینل ما هنوز سابسکرایب نکرده، حتما سابسکرایب کنید و زنگوله را هم فعال کنید که از ویدیوهای جدید از ما با خبر شوید. از دیل دیگه نظراتون هم در قسمت کامنت بنویسید برای از ما. این ویدیو را هم حتما لایک کنید، همراه دوستان خودم شیر کنید اگر دوست داشتین. دیگه ما را هم میتونید در فیسبوک و اینستاگرام هم اونجا هم فالو کنید اگر خواستین، اگر دوست داشتین. دیگه عزیزای دل، ممنونم که بعضی از موادهای سوپ در خانه نیستم، ممنونم که خرید کنم از دکان و شما هم همراه ما باشید عزیزا، بریم که خرید کنیم موادهای سوپ را. خب دوستان عزیز، ممنونم طرف دکان، هر روز که میایم میرم طرف دکان، یعنی یک دونه سگ در اینجا است، سر صدا مونه که خیلی میترسم که یک دفعه چوب نکنه از اینجا. دیگه عزیزم امرم که خرید کنم، چون انوز وقت استم، امرم خرید رو منم که دکانا مکم نشنه. باز شما هم بیننده باشید تا آخری ویدیو. خب دوستان عزیز، تخم را خریدم، تنها تخم نبود در خانه، باز آمدم دیگه مواتاش در خانه بودم، دیگه حال مرون طرف خانه. این هم از آب و هوایی خسته کنستی بودم. خب دوستان عزیز، اینجا مواتایی که برای سوپ استفاده منم اینجا آماده کدم، ولی برای شما نشان میدیم که چی موادای استفاده منم برای سوپ. دیگه اینی کسته رنگ دیک است، کم تند است، از خاطر استفاده منم خیلی کم. دیگه اینی هم زرچوبه است و یا مرچ سیاه، دو تا تخم و نمک. اینی هم نخود است، نخودی پخته است، پخته است. دیگه این هم آرد جواری است عزیزا، یام چهار تا لنگ مرغ است که نار اول آب جوش مونم. دیگه تا آخر ویدیو همراه از ما باشین عزیزا که چه قسم سوپ آماده مونم. خب دوستان عزیز، گوشت را آب جوش کردم، پخته شده، ولی زیرش هم خاموش مونه و گوشت را از آب پیش میکشم که سرد شونه. بازی را خورد خورد مونیم، در سر آب و سوپ مندازیم دیگه تا
آخر ویدیو هم رازم باشین که چه قسمونم. خب اینی هم 4 تا لینگ موره که آب جوش کدم اینجا میمانم سرچنه و اینی آبش هسته آبش هم اونجا طرف میلوم باز او را دساری آب سو استفاده نم دیگم آبش آب گوشت را. خب دوستان عزیز آب جوش کده یا حالی اینی مواد هایش هم اندازم و نخود را اضافه کنیم. نخود را هم اضافه کنیم و آلی را خوب میکسیم با هم بیکنم همراه مواتایش میکشم و یک ذره هم سرکه اضافه کنیم. از خاطر که یکم ترش باید مزش خب این نخود پخته است. البته چند پن دقیقه میمونم یکم چیش نه کم گرم بیاید گرد چون سرد بود از داخل یخچال کشیده بودم دیگر تا وقت را این موشه نخود پخته میشه و ما گوشت را ریزه ریزنم. انداختم جوش میخوره و خرم است پخته شده و حالا یعنی گوشت را اضافه میکنم. گوشتم انداختم ولی یعنی آب گوشت را قبلا جوش داده بودم گوشت را کم سرش سرخ کنم. آب گوشت را سری از این نخود اضافه کردم از ایزا از خاطر که خوشمزه همه چون آب گوشت بوده که گوشت را آب جوش کرده بوده همراهشی دیگه این را چند دقیقه میمانم یکم جوش میکنم.
دوستان عزیز سوپ از ما آماده شده در این حال وقت افطار است این رو در کاسه میکشم این از قمش که خیلی خوشمزه ها رو میشم حالا رو در کاسه میستمم برای افطار رنگشان خیلی قشنگ آمده و بسیار خوشمزه مرور میشه اما هم زیاد گوش نشده چون روزه داشتون دیگر جایشون خالی عزیزا و روزه و نمازشون هم قبول بشه حالا یکم یک دیزاین میدیم مرچی سیاه دیگر این یه سوس تون دستم و یکم سرکه یه هم آماده شده سبزمون دیگر دوستان عزیز تا ویدیوی بعد خدا نگهدارشون امیدوارستون که افطار خوبی داشته باشین و روزه نمازشون قبول باشه و در سر نماز خو سر افطاری خو ما رو دعا کنید ما هم شما رو دعا می‌کنیم عزیزان تا ویدیو بعد خدا نگهدارتون اینجا رو آماده کنم برای افطار خو دیگه یا تا آخر ویدیو همراه ادامه